باید دیگه بیارم یکی دیگه بده دستمون
حالا شما نه رو خواهر کوزه میچینه کسی کوزه سواد که دارم انا ایبو استفاده کنین ببین همون چی هم کاش نه بچی نشد کجا عمری گلات میدی با قوم دو قبول ما اصلا یک نه بلیجی دارم بلیجی از که نمیسی بلی